سلام بچه‌ها، من زهرام و خیلی خوش اومدین به کانال ژامو. توی ویدیو امروز قراره آموزش این کیف کریستالی رو با هم ببینیم که قولشو خیلی وقت بود به بچه‌ها داده بودم. مدل صوفیاست که توی رای بندی 1000 تایی شدنمون بود و خب بالاخره وقت این شده که آموزش رو بذارم و اینکه امیدوارم که ازش لذت ببریم. راستی سایزش هم به شکلیه که یه گوشی به اینجوری یه خورده زور بزنین توش جا میشه و خب همین. مرسی بابت لایک و کامنتاتون که کلی به هم انرژی میده. بریم که ویدیو رو شروع کنیم. احتیاج داریم به تقریباً 400 گرم مهره پلاستیکی سایز 10 که من از نوع تراشش استفاده کردم و تقریباً 40 متر نخ ماهیگیری شماره 7 و همچنین یک عدد قفل مگنتی. برای شروع تقریباً از 2 متر نخ ماهیگیری استفاده میکنیم. 6 تا دونه مهره برمیداریم و میندازیم داخل نختون. به این شکل شیشمی و یا همون آخری رو میگیریم. توی دستتون میارین سر یکی از نخاتون به این شکل و سر دیگه نخ رو به صورت مخالف از همین مهره رد میکنین به این صورت. دو انتهای نخ رو به هم میچسبونین یا به اصطلاح همسر میکنین و میکشین. به این شکل اولین خونمون که یه خونه 6 تایی هست تشکیل شد. برای بافت خونه بعد 5 تا دونه مهره برمیدارین و هر 5 تا رو میندازین داخل یکی از سرای نختون. فرقی نداره کدوم. این شکل پنجمی و یا همون آخری رو میارین سر نختون و با سر دیگه نخ میبافین به این صورت که به صورت مخالف واردش میکنین. دو انتهای نخ رو به هم میچسبونین یا به اصطلاح همسر میکنین و میکشین. بچه ها این روند رو تا 2 تا خونه اول ادامه میدین، یعنی اون همسر کردن و منظورمه، تا اینکه دو سر نختون یک اندازه باشه و در ادامه کوتاه و بلند نشه و این کار رو هر وقت نخمون جدیده انجام میدیم. الان خونه دوممونم که یه خونه 6 تایی هست تشکیل شد. برای ادامه بافت بچه ببینین الان این نخ بالا داریم به سمت بیرون بافت و این نخ پایین داریم به سمت بافتمون. این نخ پایین رو از این مهره کناریش رد کنیم. چهار تا دونه مهره بندازین داخل این نخ بالا و با نخ پایین ببافین. به این شکل چهارمی و یا همون آخری رو میگیرین توی دستتون، میانین سر نخ و با سر دیگه نخ همسر میکنین و میبافین. محکم بکشید بچه ها. هر مرحله از بافت رو محکم بکشین تا بافت منسجم تری در انتها داشته باشین. خونه بعد رو هم دقیقاً به همین منوال. الان نخ پایینتون این نخ هست که به سمت بافت هست، از مهره کناریش رد میکنین به این شکل و با 4 تا مهره میبافین. این 4 تا مهره رو میندازین داخل نخ بالا و میبافین به این شکل. چهارمی رو میارین سر نختون و میبافین. اینجا دیگه لازم نیست همسر کنین، محکم بکشین به این شکل. این هم از خونه چهارم. خونه های بعد رو هم دقیقا به همین منوال. بچه این خونه رو میبینین، این خونه 6 تایی، این قراره وسط کار قرار بگیره. ما قراره دورش همین شکلی هی خونه های 6 تایی ببافیم. الان میریم سراغ خونه بعد. خونه بعد دقیقا ما همین روتینه. نخ پایین از مهره کنارش رد میشه داخل نخ بالا. 4 تا دونه مهره انداخته میشه و بافت میشه. به این شکل. اینم از خونه پنجم. خونه بعد رو هم با همین روتین ببافین تا خونه بعدش که خونه آخر باشه رو با هم دیگه ببافیم. رسیدیم به خونه هفتم و همون خونه آخرمون. اینجا بچه ها نخ پایین رو علاوه بر این مهره کناریش از این مهره هم رد کنین. به این شکل
الان بین دو سرنختون 3 تا دونه مهره هست. میبینید 3 تا دونه مهره دیگه بردارین بندازین داخل یه سرنختون، فرقی نداره کدومو ببافین. به این شکل بچه ها مرحله اول بافتمون تکمیل شد که یه گلبرگ با 7 تا خونه یه 6 تایی هست. همینجور که می‌بینین این اولین خونمون بود، یه خونه 6 تایی و دورش 6 تا خونه 6 تایی بافتیم به این شکل. حالا می‌خوایم بریم سراغ مرحله بعد بافتمون. اینجا بچه‌ها نخ پایین رو از مهره کناریش رد کنین. 4 تا دونه مهره بندازین داخل نخ بالا و ببافین به این شکل و حالا با آخری و سر دیگه نخ ببافین. به این صورت. اینم از اولین خونه مرحله بعدی بافتمون که یه خونه 6 تایی هست. خونه بعد رو بچه ها نخ پایین رو از مهره کناری رد کنین. 3 تا دونه مهره بردارین بندازین داخل نخ بالا و ببافین. به این شکل خونه بعد که یه خونه 5 تایی هست تشکیل شد. بچه این مرحله از بافتمون به ترتیب یه خونه 6 تایی 5 تایی 6 تایی 5 تایی یعنی یکی در میون خونه هامون 6 تایی و 5 تایی میشه. الان پس چیه؟ الان وقت بافت یه خونه 6 تاییه که برای بافت خونه 6 تایی تو این ردیف نخ پایین رو از 2 تا دونه مهره کناریش رد میکنیم و با 3 تا دونه مهره میبافیم. به این شکل اینم از یه خونه 6 تایی و خونه بعدیمون. خونه بعد یه خونه 5 تاییه که خونه 5 تایی این ردیف به چه شکل بافته میشه؟ نخ پایین از یک دونه مهره کناریش رد میشه و با 3 تا دونه مهره بافت میشه. به این شکل خونه بعد که یه خونه 5 تایی بود تشکیل شد. بچه‌ها خونه‌های بعد رو هم به همین روتین یکی در میون 6 تایی و 5 تایی ببافیم و با توجه به اصول بافت هر خونه 6 تایی که همین خونه‌ای هست که الان مثلا می‌خوایم ببافین نخ پایین از 2 تا دونه مهره کناری رد میشه و با 3 تا دونه مهره بافت میشه. 5 تایی از یه دونه مهره کناری رد میشه و با 3 تا دونه مهره بافت میشه. همین روند رو ادامه بدین تا برسین به خونه آخر که همین کنار خونه شروعتون هست. من میرم میبافم و خونه آخر میبینمتون. خیلی خب بچه‌ها اینجا رسیدیم به خونه آخر. خونه آخرمون همونجوری که میبینین یه خونه 5 تایی هست ولی اینجا خونه آخره. واسه همین روتینش فرق میکنه. اینجا نخ پایین رو از 2 تا دونه مهره کناریش رد میکنیم. به این شکل حالا 2 تا دونه مهره میندازین داخل یکی از سرای نختون، فرقی نداره کدوم. بچه ها اینجا داریم بافت خونه های بالای 4 تایی یعنی 5 تایی 6 تایی میریم. اینجا بهتره خونه آخر وقتی که میخواین نختون رو دیگه رد کنین و همه اینا از بافت گرهی انجام بدیم. خب من اینجا دیگه نخم 15-20 سانت آخرشه خب و میخوام نخم رو رد کنم بافتم باز نشه و محکم شه و همه اینا. توی این مرحله خونه آخرتون رو بافت گرهی میزنین به این شکل که مهره آخر رو میانین سر نخ و بعد همین نخ رو دوباره وارد همین مهره میکنین تا یه حالت گره تور به وجود بیاد همینجوری که میبینین و حالا سر دیگه نخ رو از زیر این گره میارین بالا و دو سر نخ رو محکم میکشین. اینجا یه گره تور تشکیل میشه میبینین حالا من اینجاست که این رو باید وارد یکی از مهره‌ها کنین که من واسم اینجا میشه. میبینین این سرنخ رو میکشین گره تکون میخوره و وارد این مهرتون میشه که دیگه داخل بافت نباشه و بافتتون رو تمیزیش رو نگیره. حالا اینجا باید چیکار کنین؟ اینجا الان باید بیاین
نختون رو رد کنین تا بخواین نخ جدید اضافه کنین. توی این مرحله بچه‌ها میخوام بهتون فلسفه اضافه کردن نخ رو هم یاد بدم. ببینید بچه‌ها، وقتی که اینجوری این که اوکی نخ من دیگه کوتاه شده، من میخوام ردش کنم و نخ جدید اضافه کنم، دیگه میخوام این نخم نباشه. اینجا اولین نکته‌ای که باید توجه داشته باشین اینه که نختون تو چه موقعیتی هست. موقعیتش رو به یاد بسپارین. الان ببینین واسه من توی این مهره است دیگه. یه سر نخم این بره، یه سر نخم این بره، نخ از این مهره رد شده. خب از این مهره هست که این مهره از یه خونه 5 تاییه. خب حالا اینجا که این موقعیت یادتون موند، بعد بیاین دو سر نخ رو از بین بافت رد کنین. فقط اینجا حواستون باشه این سر نخ رو بگیرین که گرهتون خارج نشه و بعد شروع کنین با این سر نخ بین بافت رفتن. اینجوری گرهتون جابجا نمیشه. اینو از این طرف محکم بگیرین که گره نیاد بیرون این سر نخ رو. و حالا اون سر نخ رو قشنگ رد کنین بین کل بافت. قشنگ یکم که با این سر نخ رفتین میتونین اون سر نخ رو رد کنین دیگه، گرهتون ثابت شد. خب فقط بچه وقتی دارین رد میکنین حواستون باشه بین بافت برین، یا مثلا از این ور به این ور نرین این نخه بیفته بین بافت. میبینین از همون جایی که نخ هست، از همون جاها هی کارتون رو نختون رو رد کنین تا بافتتون دیگه باز نشو، یکم هم محکمتر و صافتر بشه. در این حین هم محکم هی بکشین. حالا مثلا این ور رو من رد کردم این سر نخ رو، اون سر نخ رو هم شروع میکنم رد کردن. به این شکل بچه ها من همینجور نخم رو رد کردم دو سر نخ رو و همینجور که میبینین دیگه بافت من باز نمیشه. اینجا بچه کار کنین دو سر نخ رو از انتها بگیرین و قیچی کنین به این شکل، به این صورت. اینم از این قسمت از بافتمون. بچه من فقط اینجا رو چک کنین با هم دیگه. تعداد خونه‌های 5 تایی رو بهتون میگم که یکی در میون بینش خونه‌های 6 تایی هم هست. چک کنین که اوکی باشه. یه 5 تایی، 2 تا 5 تایی، 3 تا 5 تایی، 4 تا 5 تایی، 6 تا 5 تایی و 7 تا دونه 5 تایی که بین اینا هم خونه‌های 6 تایی هست. برای ادامه تقریبا 200 سانت نخ بردارین و بیاین که بافت رو ادامه بدین. بچه یادتون میاد قبل از اینکه نخ رو رد کنیم گفتم موقعیت نخ رو به خاطرتون بسپارین. کجا بود؟ یه خونه 5 تایی بود توی این مهرش، درسته؟ اینجا موقعیت نخ جدیدتونه. یعنی بعد چیکار کنین؟ نختون رو وارد همین مهره کنین و حالا فرض کنین این همون نخ جدیدتونه، نخ قدیمتونه و کار رو باش ادامه میدین. ما اینجا میخوایم وارد مرحله بعدی بافت بشیم و بافت یک سری خونه‌های 4 تایی دور این بافتمون هست که برای خونه اولش 3 تا دونه مهره برمی‌دارین و میندازین داخل یک از سرای نختون، فرقی نداره کدومو میبافین. بچه نخ جدیده تا 3 تا خونه اول همسر کنین و بعد بکشین. به این شکل اولین خونمون که یه خونه 4 تایی هست تشکیل شد. خونه های بعد رو به چه روتینی انجام میدیم؟ با یه روتین مشخصیه. ببینیم بچه اینجا نخ پایینتون به سمت بافته و نخ بالاتون به سمت بیرون بافته. این نخ پایین رو از این مهره کناریش رد کنین. این شکل و حالا داخل این نخ بالاتون 2 تا دونه مهره بندازین و ببافین. به این شکل خونه دومتون هم تشکیل شد. بچه تمام خونه های بعد رو به همین روتین این خونه‌ای که الان بافتیم انجام میدین. یعنی نخ پایین از مهره کناریش رد میشه، داخل نخ بالا 2 تا دونه مهره انداخته میشه و بافته میشه. همین روتین رو ادامه بدین تا دور این بافت رو خونه های 4 تایی بگیره. خونه آخر رو میام که با هم دیگه ببافیم.
خیلی خب بچه‌ها، من دور تا دور این بافتم رو خونه‌های 4 تایی زدم و الان رسیدیم به خونه آخر. بچه خونه آخر نخ پایین رو علاوه بر مهره کناریش از این مهره هم رد می‌کنیم. در مجموع از 2 تا مهره. بچه اگه در حین این بافت نختون کوتاه شد دیگه فلسفه اضافه کردن نخ رو بهتون آموزش دادم. یه با توجه به اون نختون هر جا کم اومد موقعیتش رو به خاطر بسپارین، رد کنین و دوباره تو همون موقعیت نخ رو اضافه کنین و فرض کنین نخ جدیدتون همون نخ قدیمی است و بافت رو ادامه بدین. الان اینجا بچه‌ها میخوایم خونه آخر رو ببافیم. اینجا یه دونه مهره برمی‌دارین و میندازین داخل یک از سرای نختون، فرقی نداره کدوم. و اینجا بچه‌ها خونمون یه خونه 4 تایی هست. واسه همین با بافت ساده کارو به اتمام میرسونیم. سر دیگه نخ رو رد می‌کنیم و محکم میکشیم. خیلی خوب. اینجا بچه‌ها دیگه نخم کوتاه شده. بعد نخم رو رد کنم بین کل بافت و بعد ادامه بدم. بچه‌ها اینجا الان دیدین ما الان اینجا یه ردیف 4 تایی بافتیم و واسه یه بافت ردیف بعد تقریبا 150 الی 200 سانت یا همون 2 متر نخ برمی‌دارین و میندازین داخل یک از این مهرای این لب و ردیف بعد رو هم دقیقاً هر کاری که این ردیف کردین انجام میدین. یه ردیفی هست که شامل خونه‌های 4 تاییه، ببافین و بعد بیاین که با هم دیگه ادامه بافت رو بریم. خیلی خب بچه ببینین من یه ردیف دیگه هم 4 تایی بافتم و الان بافتمون به این شکل در اومده. بچه اینجا ما قراره یه کاری با همین بافتمون کنیم که به این شکله که بهتون نشون میدم. بچه ببینین الان بافتتون رو بگیرین به این شکل برینش به سمت بیرون تا یه حالت گنبد طور بگیره. میبینین به این شکل. حالا اینجا میخوایم تمرکزمون رو بذاریم روی این ردیف‌های 4 تایی، 2 تا ردیف 4 تاییمون و تغییر حالتشون بدیم. بچه‌ها این الان بافتتون رو بذارین جلوتون و حالا این رو به این صورت بدین بیرون. میبینین به این شکل. این شکلی حالت بیرون زده داره و به این شکل در اومده. الان باید اینجا چیکار کنیم بچه‌ها؟ این 2 تا ردیف 4 تاییتون رو می‌بینین که خونه‌های 4 تایی داشت. این 2 ردیف آخر بافتتون. این رو باید چیکار کنین؟ ببینید باید این ردیف آخریه رو صاف کنیم. میبینین؟ منظورم از صاف این عمودی بشه. میبینین؟ اون ردیف 4 تایی اولیه این شکلی افقیه و این ردیف 4 تایی دومیه به صورت عمود روش قرار گرفته و حالت بافتمون به این شکل در میاد. یه خورده باید با دستاتون بهش پیچ و حالت بدین که همچین شکلی رو داشته باشین. بچه‌ها ببینین وقتی که میخواین مطمئن بشین درست این تغییر شکل رو انجام دادین، این ردیف اول خونه‌های 4 تاییتون ببینید هر این شکلی هر 2 تا خونه کنار این شکلی روبروی همن. میبینین این شکلی، من نمیدونم چجوری واقعا اینو بهتون نشون بدم. این شکلی روبروی همن. این شکلی ببین این 2 تا این 2 تا این شکلی حالت این شکلی روبروی همن. این 2 تا این شکلی روبروی همن. دوباره این 2 تا این شکلی روبروی همن. دوباره این 2 تا این شکلی روبروی همن. این ردیف 4 تایی به این شکله که حالت صاف هم دارن و بعد ردیف دوم 4 تایی این شکلی عمود روی اونا قرار گرفته همینجوری که میبینیم. حالا واسه ادامه بافت دوباره تقریبا 2 متر یا همون 200 نخ برداریم و بچه‌ها بافتتون رو از این سمتیش که زده بیرون این شکلی بذارین جلوتون و حالا نختون رو از این مهرای اینجا میبینین از این مهرا از یکیشون رد کنیم. من از این رد میکنم به این شکل و حالا اینجا شروع کنین به بافت یه ردیف 4 تایی دیگه. اینجا بزنین بهتون نشون بدم خونه اولو که میبافیم الان با هم دیگه.
میبینین بچه ها این اولین خونه چهارتاییمون هست به این شکل. الان اینجا این نخ سمت پایینتونه که به سمت بافته و این نخ بالاتونه که به سمت بیرون بافته. نخ پایین رو از مهره کناریش رد کنین و با 2 دونه مهره ببافین. میبینین بچه ها به این شکل. اینم از خونه دوممون که خونه چهارتایی هست. همین روال رو نخ پایین رو از مهره کناری رد کنین، با 2 دونه مهره ببافین و دور این بافتتون رو بزنین و کاملش کنین. این ردیف رو انجام بدین، ببافین و بعد بیاین که با هم دیگه ادامه بافت رو بریم. خیلی خب بچه ها ببینین من این ردیف رو بافتم، این ردیف چهارتایی رو، و حالا به این شکل نخم رو رد کردم و همه اینا. حالا میخوایم ادامه بافت رو بریم. دوباره تقریبا 2 متر یا 200 سانتمون رو جدا میکنیم و الان بچه‌ها ببینین یه سمت بافتتون این شکلی داخل رفته است و یه سمتش بیرون رفته. ما با این بیرون زده کار داریم. نختون رو بیارین و بندازین داخل یکی از این مهره‌های این لب. به این شکل. و حالا دوباره شروع کنین به بافت یه ردیف چهارتایی. فقط اینجا یه ردیف کامل نیست، من میرم میبافم و میام بهتون میگم که چقدر باید ببافین این ردیف رو. خیلی خب بچه ها ببینین من از اینجا شروع کردم بافتم تا اینجا. این مقدار بافت رو تو این مرحله از بافتمون قراره اجرا کنیم که به چه شکل کل این دور نیست. اینجا نگاه کنین، بین این قسمت و این قسمت خونه اول و خونه آخر اینجا 1 مهره، 2 مهره، 3 مهره و 4 مهره فضای خالی هست یا در اصل همون 4 تا خونه. خب به این شکل اینجا این اولین ردیف رو به این شکل بافتیم. حالا دوباره تقریبا 200 سانت نخ بردارین و بندازین داخل این مهره و حالا میخوایم شروع کنیم ردیف جدید رو به این شکل که 3 تا دونه مهره برمیدارین و میندازین داخل این قسمت که به سمت این فضای خالی هست و میبافین. بچه به این شکل اولین خونه از ردیف دوم این قسمت از بافتمون تشکیل شد. خونه‌های بعد رو هم با همین روتین همیشگیمون نخ پایین از مهره کناری شده میشه، داخل نخ بالا 2 تا دونه مهره انداخته میشه و بافته میشه. همین روال رو ادامه میدین و دوباره اینجا میشه خونه آخر از ردیف دومتون. نختون رو رد میکنین و ادامه میدین. بچه‌ها نگاه کنین این ردیف اول بود که بافتیم، اینجا ردیف دومه. در مجموع این قسمت از بافتمون 5 تا ردیف داره. من میرم 5 تا ردیفم رو میبافم و بعد میام پیشتون. خیلی خب بچه‌ها ببینین به این شکل من این ردیف اول بود که با هم دیگه بافتیم، ردیف دوم، ردیف سوم، ردیف چهارم و ردیف پنجم. به این شکل این فضایی که به وجود اومده ورودی کیفتونه. خب به این شکل هر چقدر بخواین بچه‌ها میتونین این تعداد ردیف‌ها رو بیشتر کنین. بعد در ادامه چی میشه؟ طول کیفتون، این درازای کیفتون بیشتر میشه دیگه، به سلیقه خودتونه دیگه. ببینین چجوری دوست دارین باشه، چجوری نیاز دارین و اون شکلی ادامهش بدین. من واسم همین 5 ردیف اوکیه. خیلی خب حالا اگه تا اینجا با هم دیگه پیش رفتیم بچه‌ها، از اول ویدیو تا الان این بافت رو انجام داریم، بریم دوباره یه همچین شکلی رو ببافین و بیاین تا با هم دیگه ادامه بدیم.